خون یاران ایستاده ای قسم به خون یاران ایستاده ای سلام خدمت همگی خواهران و برادران و دوستان عزیز و درود بر همگی شما هموطنان عزیز شورشگران، با سلام و درود به همگی شما که بار دیگر اینجا گرد آمده اید تا صدای مردم و مقاومت ایران را به گوش جهانیان برسانید. شما که بیش از 4 دهه است با قدرت هرچه تمامتر و خستگی ناپذیر خواسته برحق مردم ایران را برای سرنگونی رژیم جنایتکار آخوندها و برقراری آزادی و دموکراسی و حمایت از سازمان مجاهدین و شورای ملی مقاومت ایران به گوش همگان رسانده اید. امروز اینجا جمع شده ایم که به رهبران شرکت کننده در کنفرانس امنیتی مونیخ بار دیگر تأکید کنیم رژیم استبداد مذهبی در تهران منشأ جنگ و تروریسم در این منطقه است. سر مار در تهران است و باید روی آن تمرکز کرد. ما بار دیگر جهان را به اتخاذ یک سیاست قاطع در مقابل دیکتاتوری مذهبی حاکم بر ایران فرا می‌خوانیم. باید سیاست مماشات که دولت‌های غربی چند دهه در پیش گرفتند و بالاترین خدمت را به فاشیسم دینی حاکم بر ایران کردند به دور انداخته شود. ما بار دیگر تاکید می‌کنیم جهان در مقابل این رژیم جنایتکار و جنگ افروز بی راه حل نیست. یک استراتژی صحیح وجود دارد. استراتژی صحیح سرنگونی رژیم به دست مردم و مقاومت ایران است. نیروی سرنگونی این رژیم آماده و نیرومند است و متکی به مردم و مقاومت ایران است که قدرت و عزم خود را در هزاران عملیات کانون شورشی در یک سال اخیر و نسل جوانی که سر به شورش برداشته نشان دادند. صدها آدرس از حدسه های فاشیسم رژیم ایران را کشف کردید. شما که از اتباع خودتان میخواهید به ایران سفر نکنند زیرا حدس میزنید گروگان شوند. اینها این جملات زیر سایت وزارت خارجه آلمان است. شهروندان آلمانی با خطر واقعی دستگیری خودسرانه، بازجویی و محکوم شد مقررات حقوق جزا به طور مبهم فرموله شده و میتواند طیف گسترده ای از رفتارهای روزمره را پوشش دهد بدون اینکه این موضوع از قبل برای کسانی که تحت تاثیر قرار میگیرند روشن شود. جرائمی مانند جاسوسی، تروریست یا به اصطلاح فساد اخلاقی که به مجازات آنها حبس طولانی مدت یا حتی اعدام است. به ایران سفر نکنید، به خصوص اگر در گذشته منتقد این رژیم و نظام سیاسی آن بودید. شما که به این عملکردهای شیطانی رژیم آخوندها واقفید، پس چرا صدای مردم مظلوم ایران را نمی‌شنوید؟ آیا مرگ خوب است برای همسایه؟ آیا در تاریخ انقلاب جهان نمونه‌ای با شفافیت و صداقت و فداکاری انقلاب ایران سراغ دارید؟ اگر دارید بگویید تا ما هم افسار خامنه‌ای را رها کنیم. مقاومتی با 120 هزار شهید
44 سال مقاومت سرفراز با حمایت اکثریت نمایندگان پارلمان های کشورهای دموکراتیک جهان. ولی اگر ندارید، حق و حقیقت و انسانیت به شما امر می کند که باید مقاومت ایران را با هزاران قانون شورشی به رسمیت بشناسید، سپاه پاسداران را در لیست تحریم ها قرار دهید، سفارتخانه های رژیم را ببندید و مزدوران آن را اخراج کنید. این رژیم در حال اعتذار را با مماشات تنفس مصنوعی ندهید. بدانید که تاریخ و مردم ایران شما را نخواهند بخشید. پیروز باد انقلاب دموکراتیک مردم ایران. مرگ بر خامنه ای، درود بر رجوی، درود بر همه شما. دوستان گرامی، حتما یادتون هست پارسال در چنین روزهایی شورش های کانون ها و عصیان خلق ستم دیده ما در کشور عزیزمون برپا بود و همزمان در اقصی نقاط دنیا هم تظاهرات چندین هزار نفره برپا می شد. صرف نظر از ماهیت و خواستگاه و دیدگاه این برگزار کنندگان، کاش که این تظاهرات ها ادامه پیدا می کرد، اما نشد. و چرا که نشد؟ از اونجا که ناامیدی برای قشری که بعد از شورش های سراسری ایران در خارج از کشور هم به میدان آمده بود غالب شد. در طرفی دیگر خیانت کسانی که با ساختن آلترناتیف های پوشالی دست در دست استعمار و ارتجاع و با پشت کردن به خون شهدا، به خون هزاران هزار شهیدی که در راه آزادی و دموکراسی جان باخته بودند و قصد شیطانی امیال خودشون، یعنی که خواستار بازگشت به دنیای گذشته استعمار شاهی بودند. و اما بشنوید از تشکیلات سلبریتی های انقلاب مخملی. دیدی که اونها در دانشگاه جورج تاون جمع شدند، سربازان گمنام امام زمان و سربازان نامدار استعمار هر گونه موضوعات اقتصادیشون رو حل کردند. رئیسشون که به دنبال وکالت و نمیدونم کفالت بود و فکر میکرد که مبارزه به وکالت و کفالت احتیاجه. کی برای مبارزه از کسی تا حال اجازه گرفته؟ کدوم آزادی خواهی از کسی اجازه گرفته؟ بقیهشون هم، یعنی در واقع همشون هم که به دنبال تجارت بودند، در واقع میشه گفت که اونها بهارشون سر نرسیده به خزان گرایید، یا باید گفت که اونها از خاک برآمدند و برباد شدند. اما مگه انقلاب سر باز ایستادن داره؟ در اینجا هنر دراز است و اما سخن کوتاه باید کرد. من فقط به خاطر وقت دو نمونه از اون برای تو ذکر میکنم. یک نمونه گسترش و فعالیت های کانون های شورشی و حجم بسیار بزرگ آتش اونها چنان لرزه رو بر رژیم صفاک خامنه‌ای انداخته که کلام مقدس مجاهدین خلق که برای رژیم در واقع سانسور میشد و هیچگاه حاضر نبود نامی از آن ببرد، حالا سراسیمه خود به خیابان و کوچه آورده و این چیزی نیست جز از دست دادن تعادل رژیم فاشیست مذهبی است.
یک مورد دیگه در مورد در ماه دسامبر، در همین ماه دسامبر گذشته در همین آلمان بیش از 500 تن از نمایندگان مجالس فدرال و ایالتی از برنامه 10 ماده‌ای خانم مریم رجبی حمایت کردند و خواستار یک جمهوری دموکراتیک در ایران شدند و همچنین خواستار تشدید فشار بر رژیم فاشیستی حاکم بر ایران شدند. احتمالاً چند ماه دیگه آیت الله بی بی سی وقتی که این خبر در واقع موضوعیت خبریش رو از دست داد، قولنج خبریش عود میکنه و دوباره رو صحنه میاد که بشتابید و مصیبت ها سر میده که بشتابید که مجاهدین تمام نمایندگان آلمان رو خریدن. البته که مجاهدین برای چنین موفقیت هایی پرداخت میکنن و پرداخت خواهند کرد، اما با خون جگر باید پرسید خون جگر چند؟ بله، مجاهدین این انسان هایی که از مجاهدین حمایت کردن هنوز صف نکشیده بودند که یک پشتیبانیشون اعلام کنند. در اثر رنج و سختی و در واقع تلاش بیوقفه خواهران و برادران مجاهدین و هوادارانشون بود که به این مهم آرایش شدند. و بعد از بی بی سی هم حتما شنیدید که در دنیای مجازی فقرابه که این حجت و سلاح‌های شاوشه هم تو دیوار و در واقع زوزه های شغالی خودشون رو هم نبا کنن با سالهای آیت الله بی بی سی. بله، من تجربه خودم وقتی که مجاهدین رو بینم از طلاف و چششون احساس کنم که واقعا شبان روز اونها بیش از 24 ساعت است. اگر کسی خبرداری نمیبینم، هر شخص خصوصی حقیقی و حقوقی میخواد این حرفای منو از صدق و حقیقت آقا بشه، میشه گفت که بهتره بشم پای حد در روی آقا. بله، حالا که در مدود های عرصت های استعماری، عرصت های خیمه شبابی استعمار فروکش کرده، میبینی که فقط یک نام و یک تشکیلات هستش داره این مبارزه سراسری رو به پیشش بره و تنظیمی برای سرنگونی رژیم خمینی و آن هم نام رجبی و تشکیلات مجاهدین و مقاومت ایران است. حالا ببینید که عرصه سیاسی آلترناتیو های فیک بسته شده. بنابراین ما از جامعه جهانی و از این نمایندگان که در کنفرانس امنیتی مونیخ شرکت دارند میخواهیم که دست از این مماشات کثیف در مقابل رژیم خونخوار ایران بردارند و حق دفاع مشروع رو برای مقاومت ایران به رسمیت بشناسند. پیروز باشید.